فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز در برنامه ویژه‌ای که با عنوان نیایش و ستایش خدمت حضورتون تقدیم میشه. ستایش و نیایش گفتیم که دو واژه‌ای هست که با پرستش یا عبادت کاملا بافته شده هست و تفکیک ناپذیر هست و گفتیم که عبادات ما در واقع ترکیبی هست از ستایش و نیایش، ترکیبی هست از ستودن الله متعال، ذکر مقام و جایگاه پروردگار متعال، وصف کمال رب ذوالجلال و عرض حقیقت و واقعیتی که ما بشر در اون قرار داریم و نیاز و وابستگی و دلبستگی که در ما باید در اوج خودش باشه. این دو موضوع یعنی ذکر الهی و طرح نیازمندی و حاجت به درگاه الهی ترکیب عبادات ما رو در واقع تشکیل میده. بازم آیاتی رو میخوایم بخونیم که برامون رابطه ستایش و پرستش بیشتر روشن بشه. اگرچه کل قرآن این موضوع رو با هم بافته شده میاره، ولی ما میخوایم از اونجایی که پرستش دایره او فقط در حدود اعمال عبادی نیست بلکه عبادت وسعت داره، میخوایم ارتباط ستایش ما با پرستش، ارتباط ذکر ما با عبادت خودمون رو بیشتر و بهتر بشناسیم. ما آیاتی رو از سوره طه قبلا خدمتتون خوندیم در ارتباط با یادآوری تاریخ آغاز حیات بشر، نسیان و فراموشی و عارضه‌ای که در انسان موجب شد که دشمن او از این عارضه سوء استفاده بکنه و با این سوء استفاده کردن تجربه تلخی رو الله متعال به انسان نشون داد تا اینکه حیات زندگی خودش رو در این کره خاکی که آغاز کرد با تجربه عملی آغاز بکنه و مسیر زندگی خودش رو بدونه که اگر فرموده الهی رهنمود پروردگار متعال رو با مقام او در ذهن خودش نگه داشت و عهد و پیمان الهی رو پایبند موند، مسیرش جنت دائم و خلدی هست که تمنای اون رو میکنه و میخوادش. و اگر هم نافرمانی کرد و فراموشی و نسیان بر او غالب شد، غلبه شیطان رو مواجه خواهد شد و از راه و مسیر حقیقی خودش منحرف خواهد گشت. این انحراف هم نوعی رسوایی ذاتی رو به پا خواهد کرد، هم یک نوع انحراف فعلی رو.
رسوایی که پرده عفت و حیثیت و کرامتش از بین خواهد رفت و انحرافی که عاقبت و نهایت هدایت رو از او خواهد گرفت. در ادامه این آیات در سوره طه و در سوره اعراف، ما سوره طه رو براتون میخونم، قرآن کریم در آیه 122 میگه که ثم اجتباه ربه فتاب علیه و هدی. بعد از اینکه انسان دچار این اشتباه شد و قرآن و پروردگار متعال هم بهش تذکر داد و بهش گفت که الم انهکما عن تلکما شجرته و اقول لکما ان الشیطان لکما عدو مبین. ای آدم مگه بهتون نگفتم که به این درخت نزدیک نشید و شیطان هم براتون دشمن آشکاری هست؟ واضح و روشن بهتون توضیح ندادم، نگفتم، بیان نکردم که حدود زندگی کرامت شما در اینجاست که از این درخت به این درخت نزدیک نشید و از این موجود هیچ گونه پیام و هیچ گونه خیرخواهی رو توقع نداشته باشید. در اینجا خب بیاد آوردن، بله تعهد کردیم و به ما گفتن که ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. تذکر الهی ذکر حقیقتی که فراموش کردن رو موجب شد، در نتیجه در اونها پدیده نیایش و دعا رو ایجاد کرد. ربنا ظلمنا انفسنا، پروردگارا ما به خودمون ستم کردیم و ان لم تغفر لنا و ترحمنا، اگر تو ما رو پوشش ندی، ما رو نیامرزی و مورد مرحمت و رحمت خودت قرار ندی، لنکونن من الخاسرین، بدون تردید و بدون هیچ گونه شبهه‌ای حتما از جمله زیانکاران خواهیم بود. تذکر الهی، یاد الهی موجب دعا میشه. در نتیجه ذکر الهی توأمی هست با دعا، نیایش، ستایش با نیایش، خود به خود نتیجهش میشه نیایش. الله متعال بعد از این که دعا کردن پذیرفت دعاشون رو، بعد از این اونها رو برگزید و توبهشون رو پذیرفت و هدا. ثم اجتباه ربه فتاب علیه و هدا. بعد از این الله متعال اون رو انتخاب کرد، برگزید روی زمین به عنوان جانشین یک موجود دیگری که در زمین بوده. قصه قبل از اون برامون روشن نیست. مهم اینجاست که الله متعال این رو به عنوان خلق حاکم یا خلق برتر در زمین آفرید، گذاشتش. فتاب علیه و هدا، توبهش هم پذیرفت و بهش رحمت خودش رو و هدایت خودش رو هم نصیب کرد. هدایت الهی شریعتی هست که در چارچوب اون شریعت ما در واقع عبادت میکنیم. در نتیجه عبادت اگرچه به طور مطلق و به طور سمبولیک در قالب اعمال عبادی ظاهر میشه، مثل حج، مثل نماز، ولی عمل کرده انسان مؤمن در چارچوب شریعت تمامش عبادت هست، چون بر مبنای هدایت الهی هست.
بر مبنای امر و نهی الهی هست. چه رابطه‌ای بین ستایش و این عبادت یا پرستش وجود داره با معنای شاملش؟ باز برمیگرده به همون بحثی که الله متعال در کمال حاکمیت و سلطه جهان آفرینش تنها موجودی هست که شایستگی این رو داره که برامون قانون و نظامی رو بذاره، برامون راه و رسم زندگی رو بذاره که مطابق با فطرت ما هست، مطابق با مسیر تمام این خلقت هست و هماهنگ با بقیه جریانات این خلقت هست. تنها اون رب ذوالجلال هست که له الخلق والامر، رب العالمین او هست. در نتیجه وقتی که ما الله متعال رو به طور درست ستایش میکنیم یا الله متعال رو آنطوری که شایسته او هست، شایسته مقام او هست، شایسته جایگاه و حاکمیت و سلطه و الوهیت و پادشاهی او هست، الله رو یاد میکنیم، به طور طبیعی به دنباله این یاد الهی پرستش و عبادت جامعی میاد که در ضمن این عبادت جامع اطاعت مطلق در زندگی روزمره هم وجود داره. در نتیجه ما میتونیم بگیم مختصراً که عبادات ما دو نوع هست. یک نوع افعال عبادی هست که ترکیبی هست از ذکر الهی و ترکیبی هست از دعا و نیایش، مثل نماز و مثل حج و مثل قربانی و مثال اینها. نوع دیگر عبادات یا بخش دوم عبادات به معنای شامل و جامع عبارت است از رفتار و کردار و سلوکیات روزمره‌ای که ما انجام میدیم و اطاعت حکم الهی رو در واقع هدف داریم. وقتی که ما در خدمت پدر و مادر قرار میگیریم، وقتی که ما اطاعت حاکمیت عادل و مسلمان رو میکنیم، وقتی که ما نظام یک قانون و جامعه قانونمند سالم رو پیروی میکنیم، در واقع عبادت میکنیم. حتی اگر قانون ترافیک و راهنمایی و رانندگی باشه، رعایت کردن این قانون هم یک نوع عبادت هست، به شرطی که بر مبنای نیتی باشه که الله متعال برامون ایجاد فساد در زمین رو راضی نیست، نظم اصلاح زمین رو میاره و بی نظمی فساد رو ایجاد میاره، پیدا میکنه. الله متعال میگه لا تفسدوا فی الارض، در زمین فساد نکنید. مخالفت کردن با نظامی که اصلاحگر هست در واقع مخالفت با حکم الهی هست. پیروی از حکم الهی عبادت هست. هر عمل نیکی که انسان انجام میده در هر زمینه‌ای که مطابق با شریعت و حکم الهی هست، که دین الهی وسعت پهنه کاملی داره در تمام امور زندگی ما، حتی در نیت‌های ما وارد هست، حتی نیت و اراده درونی ما رو هم کنترل میکنه، حتی نگاه ما رو هم کنترل میکنه، حتی لبخند ما رو هم اجر میده. بسمتک فی وجه اخیک صدقه، نگاه تو به یک نگاه
با لبخندت به برادرت خودش صدقه به شمار میاد، عبادت هست. در نتیجه ستایش پروردگار متعال، ستودن رب ذوالجلال موجب میشه که انسان رعایت مقام الهی و امر و نهی الهی رو بکنه و علاوه بر این که عبادات دینی رو پایبند بمونه، علاوه بر اون در طاعت و پیروی از فرامین الهی هم کوتاهی نورزه. چیز جالبی که در این آیات وجود داره و باید ما بهش توجه بکنیم این هست که الله متعال در ادامه این آیات میگه که فاما یأتینکم منی هدی فمن اتبع هدای فلا یضل ولا یشقی. من براتون یک هدایتی رو میفرستم، یعنی کتاب روشنگری رو براتون میفرستم. اون کسی که این هدایت و کتاب روشنگر رو پیروی کرد گمراه نمیشه و به بدبختی و فلاکت نخواهد افتاد. ولی و من اعرض عن ذکری، ولی اون کسی که از ذکر من اعراض کرد، دقت کنید، ذکر من در واقع همون هدایت هست، کتابی هست که هدایتگر هست. اون کتاب هدایتگر تذکرات لازم رو میده که ای بنده این کار رو بکن، این کار رو نکن. ذکر هست. در نتیجه همه این سه موضوع با هم پیوند خورده هست. اون کسی که از ذکر الهی یا از این هدایت الهی یا از کتاب آسمانی اعراض کرد، که فقط اینجا ذکر زبانی نیست، ذکر شریعتی هست که باید پیروی و اطاعت بشه. فإن له معیشة ضنکا، یک حیات بسیار تلخی رو مستحق خواهد شد. و نحشره یوم القیامة اعما، در روز قیامت هم ما اون رو نابینا حشر خواهیم کرد. قال، در اون روز خواهد گفت که رب لم حشرتنی اعما وقد كنت بصیرا، پروردگارا چرا من رو نابینا آفریدی؟ من که بصیرت داشتم، من که میدیدم. قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها، برات ما آیات خودمون رو، دلائل نشانهای خودمون رو فرستادیم، شریعت خودمون رو فرستادم. آیه در واقع کل نظام و قانونی هست که الله متعال برای انسان انتقال میده تا بر اساس اون اصول و ضوابط زندگی خودش رو مدیریت بکنه. و كذلك اليوم تنسى، الان هم به همین صورت فراموش میشی، الان هم به فراموشی سپرده میشی. دقت کنید، با هم پیوند خورده هست. نسیان، ذکر، هدایت، اعراض از هدایت و ذکر الهی. به هر اندازه ما ذکر الهی رو بیشتر داشته باشیم با مفهوم قرآنیش، نه با مفهوم انسانی. مفاهیمی که در بین مردم رواج داره از ادیان و مذاهب مختلف گرفتن و اسمشو گذاشتن ذکر قرآنی نیست. ذکر قرآنی اون ذکری هست که جامعیت داره و در نتیجه اون این ذکر عبودیت شامل پروردگار متعال در زندگی انسان محقق میشه. با امید این که بتونیم با ذکر الهی و تأمل در اذکار کتاب و سنت و دعاهای کتاب و سنت بیشتر بتونیم مسیر خودمون رو روشن کنیم و زندگی سالم و درستی رو داشته باشیم. الله یار و نگهدارتون باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.